سلام، صبح بخیر دوستان. خیلی خوش اومدین به ویدیو جدید. خدا کنه هر جای دنیا خوب و خوش باشید. میگم صبح بخیر به خاطر ساعت 7:30 صبح اینجا. امروز من تعطیلم، تصمیم گرفتم یک بلوبری کیک درست کنم. خب اول ست تخم مرغ داریم. این ست تخم مرغ میزنیم. اینو خوب بزنیم، خوب هم بشه، هم بخوره دیگه، میکس بشه. بیشتر بزنم. خب اینجا من یه قاشق چایخوری بیکینگ پودر دارم، یه قاشق چایخوری هم ونیلا. خب اینو بهش میزنم، اد میکنم، میگم میزنم، یک کمی دیگه میزنم بهش، میکسر. خب حالا روغنم میریزم، نصف لیوان روغن بود، اینم میزنم. خب یک لیوانم شیر دارم که نصفشو میریزم، نصفش کافیه. خب حالا 2 تا 250 گرمی آرد دارم، چون من آرد بزرگ نتونستم پیدا کنم، بسته بزرگشو، و گفتم فراموش نکنم قبلش که این آرد شکرم با خودش میکس داره، من شکر نمیریزم. اینو کم کم بهش اد میکنیم. یکی یادتون نره 2 بار باید علک کنیم، 2 بار حتما باید علک شه. اینو کم کم بهش اد میکنیم. خب اینو داخل کاسه. خب به همین حد که رسید کافیه دیگه، میذاریم کنار. با کاری نداریم، بهش بلوبری رو اد میکنیم، بالی سگ هم میزنیم که اونا له نشن دیگه، همینطور بمانن. خب من برم ظرف مورد نظر رو بیارم بریزیم داخلش. خب عزیزان، ظرفی که من انتخاب کردم اینه. قبلش چرب کردم روشو، همونطور که میبینیم آماده است. میریزیم وسطش دیگه. خب خوب تمیزش کنم.
یکی دو بارم بزنیم خوباش بیاد بیرون کافیه. به همین حد. خب میرم فر از قبل گرم کردم 10 دقیقه زودتر روی 350 و مدت 45 دقیقه کافیه دیگه آماده است. خب بریم بذاریم تو فر. خب ما اینو میذارم داخل وسط که از حرارت از هر طرف برسه بهش. خب عزیزان کیکو دیگه امتحان میکنیم ببینیم به چوب هیچی نچسبیده، یعنی که رادی آماده است. میاریم میذاریم همینجا چند دقیقه باشه، بعد میذاریم بالا که سرد باشه. خب عزیزان کیک گذاشتیم سرد شد، همینطور که میبینین بسیار نرم، خوشمزه، خوش عطر، یعنی حتما درست کنین چون بلوبری یک ذره مزه ترش داره، ترش شیرین با هم شده. اصلا یک چیزیه. من خیلی عاشق بلوبریم، یعنی بلوبری کیک خیلی دوست دارم. نگاه کنین چقدر نرمه، نگاه که داخلش مربا ریختی، همینطور چیز است، جوزی داخلش آمده، یک چیزی آمده. نگاه کنین جایشون خالی، نوش جمالی. به به به، حتما درست کنین. خب عزیزان اینم از رسیپی امروز، امیدوارم خوشتون آمده باشه. حتما درست کنین و خدا نگهدار تا یک ویدیو جدید. لایک و سابسکرایب یادتون نره و خدا نگهدار.